بسم الله الرحمن الرحیم. برنامه اینترنت نگاه کردم برادرای عزیز، از برنامه‌های اخبارهایی که از روسیه صدا می‌دادن، از تاجیکستان ما، از مردم تاجیک ما تعریف کردن. همون برنده‌هایی که اخبارهای روسی را میبرن، اونها تعریف کردن که ما در دستگیری مردم تاجیک در تاجیک یا در غیر دیگر ملت ها، حتی روس ها را من دیدم که شما یاردم میکنین که این کار شما بهترین کار است. حتی برنده های همون گویم اخبارهای روسی از شما تعریف کردن که این مردم، این ملت حقیقتا مقصد در خیر کردن، در صرف کردن بسیار مردم بغیرت بوده است. خوش به حالتان برادران عزیز که وقتی که انشاءالله شما که در پیش خدا که عزت دارین، در پیش خدا که انشاءالله مرتبه و مقام دارین، در زبان مثال مخلوقاش هم شما را مقصد به خوبی و به نیکی یاد میکنند. الله مهربان توفیقاتون زیاد کند و الله مهربان در پناه رحمتش همتون نگهبان باشد و این روزها حقیقتا روز دستگیری هست. روزی هست برادرای عزیز که انشاءالله از خدا امید است این روزها میگذرد، ولی شما بسیار یک اجر و پاداش بزرگی را به دست میارین و همیشه یک دعایی که همو برادر در حق تو میکند، خدا خواهد جای این هزاری صرف میکنی به صدها به هزارها انشاءالله برابر میشد، هم از مال دنیا، هم از اجر، هم از مغفرت گناه، از همه جهت تو انشاءالله برد میکنی. میاییم به سری سوال ها. بابای حاجی میرزا گوید که کسی که در دستش نام الله را می نویسد چی حکم دارد؟ آیا این جایز است؟ برادرای عزیز و گرامی، نویساندن نابسته خواه نام الله را می نویسد، خواه نام خودش می نویسد، خواه نام پدرش می نویسد، خواه نام مادرش می نویسد، فرقی ندارد. همین نوشتجات در همین بدنهای ما و شما برادران عزیز هیچگاه جایز هم نیست، درست هم نیست. حتی در حدیث خواندم که 4 نفر پیامبر نازنین گفت از رحمت خدا دور است. یکیش همون کسی است که نوشتجات در بدنش دارد. برای این با خیلی گناه کلانی هست که وقتی ما اگر نام الله را در دست ما نویسیم یا در یگان بدن ما نویسیم، ما ببینین حتی در تلفن ها سوال میکنن که در اکرانش صورت الله هست، میگیم با او حاجت خانه در آمدن اجازت نیست. وقتی که تو در خود بدنت این الله یا محمد اینها وقتی که کتابت میشوند، تو هر گاهی که خلاجا میدرایی، در هر یک قدم، در هر یک داخل شدنت تو پیش خداوند گناهگار میشوی. امروز اگر امکانش باشد کسی نوشتجات داشته باشد، بعضی میگد هم خیلی برآمده است، داروای برآمده است که از بالاش میمالن، همون حرفا همه نابود میشود. اگر امکانش باشد که حرج نباشد، با یگان ضرری به جسم شما نآورد، مقصد اونها را از پوستاتان دور کنید. و اگر نشود و یگان زیان می آوردگی باشد، این حالت برادر عزیز برای این گناه کردگیتان توبه کنید. هیچگاه هر چیزی را که بین برادرای عزیز خداوند همین خلما را زیبا آفرید است که دیگر حاجت به تغییر دادن در همین عضوهای ما و شما نیست. هیچگاه من میبینم بسیاری از مثال نفرهایی را که در ناخونهاشان، در دندانهاشان، در مویهای سرهاشان، در چشمهاشان هر خیل تغییرات ها می درارند. علالخصوص خواهرای ما با این بدنهای بسیار زیبایی که شما دارین رحم کنین. بسیاری از همین برنامه ها را تماشا کنین، عالی همون کسایی که مقصد در جسمهاشان چیزهای علاوگی کردن، خب تا حتی پیشای براشان ده میبینی که چیزهای علاوگی وصل کردن. همه امونا با بسیار بیماری های وزنین مبتلا شدن. انشاءالله در شما زیباگیتان
خواه دادرای عزیز، خواه خواهرای عزیز، اخلاق زیباتان، نیتهای نیکتان، سخنهای خوبتان، این برای شما زیباگی است. این زیباگی نیست که ما آن چیزهایی را که زیادتیان در عضوهامون پیوست کنیم و بعد ضررهاشو نبینیم. ضررهای خیلی و خیلی زیاد دارند. از این لحاظ اگر خواهرای ما را بینیم، مادرای پیش ما را بینیم، چقدر مقصد پیرم که می شدن، هیچگاه زیباگیشون از چهره هاشون، از دستاشون دور نبود، برای که از خیمیه های امروزه استفاده نمی کردن. همزمان برادرای عزیز، شما هم از این نوشتجات هایی که هستن هیچگاه استفاده نکنید که حتما اینا در پوستای شما، در عضوهای شما یگان ضرر و یگان زیانی را میارد. ولی به هر حال هم که باشد شریعت منع میکند از نوشتجاتی که در پوستامون ما می نویسیم. سوال دیگری که هست بابای حاجی میرزا، آیا زنی حامله‌داری که کودک حامله‌دار یا که کودک شیر میدهد روزه میگیرد یا نه؟ من در جوابهای پیشتر در این مسئله با خیلی روشنی انداخته بودم. خواهرای عزیز، مادرای عزیز، هر زنی که اگر در حالت حامله‌داری قرار دارین و بسیاری از زنهایی که بر من زنگ میزنن که در حالت حامله‌داری خوردگی‌هاشون پس میگردانن یا خلاص همیشه دلشوراکی دارن، اگر وقتی که روزدار باشی این چیزها که برای تو دقت میارد و همیشه البته بر روزه تو زیان دارد. زین لحاظ شریعت برای شما مادرها و خواهرایی که در حالت حامله دارین اجازت داده است که شما روزه هاتون بخورید و از همین حالت که شما اگر بیرون شدین انشاءالله کدام وقتی که باشد این روزه ها را در یک روز قضا بگیرید. همچون مادرایی که البته شیر میتین، اینها را هم من گفته بودم که یعنی در حالت شیر دادن که گفتیم اکثرا همین شیر از حساب خوردن پیدا میشود. وقتی شما که روزه میگیرین همون شیر که اگر نه آمد کودکاتون با گرسنه میمونن. خدای مهربان همین شریعت ما همین را به نظر گرفته است که برای شما اجازت دادن وقتی که اگر از این حالت شما بیرون شدین بعدا قضایی گیرید. اگر مادرای باشن که کودک‌ها را مقصد با طریق شیرهای مگزینی کلان میکنن، خیلی برای اینهاش اجازت که روزه دارن، اینش چی باکی ندارن. ولی مادرایی که اگر شیر میدادن شون حساب غذا باشد، شما در شریعت اجازت داده است که شما مقصد انا روزهاتون بخورید، یعنی هیچ باکی ندارد. دیگر سوالی که اینجا آمده است بابای حاجی میرزا گوید که زن حائضه در شب قدر باید چیکار کند؟ ثوابش میرسد یا نمیرسد؟ البته مادرها و برادرای عزیز، شب قدر که یکی از روزهای بهترین این ماه رمضان هست که شب ایرا شب زنده داری کردن برابر است با 83 سال زیادتر از عبادت، از 1000 ماه، حتی گویم نزول ملائکه ها، حتی حضرت جبرائیل که در این شب و موافق آیت قرآن که در سوره قدر می آید و زمین پایان می شود. خلاص بسیار شبی با ثوابی هست. ولی مادرها و خواهرایی که حتی در حالت یمو حیض هم که باشن، شما با سبحان الله، با الحمدلله، با الله اکبر گفتن گناهگار نمی شوین. فقط زنی حایضه نمیتواند که مقصد قرآن در دست بگیرد یا نمیتواند که از آیت‌های قرآن چیزی خواند، لیکن از ذکرهایی که هست شما اگر استفاده برین هیچی باکی ندارد. اجازت است که مقصد شما از تسبیحات استفاده برین. بابای حاجی میرزا گوید که با شخص بینماز زکات دادن جایز است یا نه؟ البته شخص بینماز وقتی که ما میگیم، شما برادران عزیز یک چیز فراموش نکنید که در
اعتقاد اهل سنت و الجماعه آدم بینماز از دین بیرون یا کافر نمیگویند. یعنی شما هیچ وقت در عقیدمان ایرا جای نکنیم که آدم بینماز آدم بیدینه. نه، آدم بینماز الله را اگر شناسه، پیامبر را شناسه، ولی بینین عقیده اهل سنت بر همینه که وای به خاطر نخواندن نماز گناهگاره، یعنی کفران نعمت کردگی، لیکن وای مسلمان برادر عزیز، وای مؤمن است. زین لحاظ برای او دادن زکات، دادن صدقه فطر، خب همه اینها البته برای او درست و جایز است. اگر شما برای این کس مقصد از نفرتی که در دلتون در نسبت اینها دارین، این خیر ندارد، بلکه با اینها برادر بسیار اگر دلمان سوزد، ما اینها را مقصد از امکانیت های داشتگیمان برخوردارشون میکنیم و دعوتشون میکنیم که تا نمازاشون خوانند، تا خدا را عبادت کنند. انشاءالله به این دلالت ها و به این دستگیری های ما خدا خواهد او با میل به نمازم پیدا میکند و اخلاصی به نمازم پیدا میکند. خدای مهربان همه شما را نگهبان باشد. من انشاءالله با یک قسمت سوال هایی که باز در پیش دارم باز برای شما انشاءالله اینوش جواب میگردانم و چگونه که در ابتدا من دعا کردم، بازم از خدای مهربان خواهم می‌وستم که خدای مهربان هر یک تمنیات و مقصودایی کردم با فضل کرمت حاصل بگردانم و در آخر خدا همه شما را در پناه رحمت. بسم الله الرحمن الرحیم.